شما جلوی زنداداش زینب و ویدا چی میگفتین؟ بعد مدتها داشتم واقعیت رو میگفتم. اینکه تو چه آدم خیانتکار و درویی هستی زن. براتون سوء تفاهم شده. چرا باید به ویدا زهر بدم؟ چرا اینطوری فکر میکنید؟ عجب، سوء تفاهم؟ باشه، وایسا. بیا این آبو بنوش. توش همون چیزی رو ریختم که تو به خدمتکار سفارش داده بودی برات بیاره تا اون کار رو انجام بدی. من حرفای شما دوتا رو شنیدم. بعدش که اون بسته رو تو کابینت آشپزخونه گذاشتیش رفتم سراغش. شما؟ آره من دیدمش، چون پشت سرت اومدم توی آشپزخونه و وقتی دیدم که اون بسته رو اونجا گذاشتی برش داشتم و مواد توش رو با نمک عوض کردم. آره میخواستم بکشمش. من نمیتونم اونو تحمل کنم، نه بچه اونو. وقتی بچه من تو این دنیا نمونده محاله که بذارم بچه خاطرشم تو این دنیا بمونه. آخه تو کی هستی که مرگ و زندگی کسی رو تعیین کنی؟ نه دانیال سائمو کشته و نه تو حق اینو داری که بچه دانیالو بکشی. گوش کن چی میگم. اینا همش به خواست خدا و تصمیم اونه. تو چرا این موضوع رو نمیفهمی نسیمه؟ آقا سعید، اونا همشون با همدیگه دست به یکی کردن تا شما اینجوری فکر کنید. دانیال پسر منو کشته، اون قاتل پسر منه. من خودم تنهایی میرم کلانتری. علیه دانیال گزارش میدم. خودم اونو به روز سیاه میشونم، ببینم چی میتونه جلومو بگیره. باشه، پس نسیمه تو خودت هم یه مجرم هستی. فردا وقتی رفتی کلانتری منم باهات میام و شهادت میدم. فهمیدی؟ که تو میخواستی به ویدا زهر بدی و اون بچه‌شو به قتل برسونی. شما شوهر منی؟ شوهر اینطوریه؟ با دشمنم هم دست شدین و دارین زیرا به منو میزنین؟ از یه طرف پسرم کشته شده و از طرف دیگه شما با دستای خودتون خنجر به قلب من میزنین؟ نخیر، من دیگه با شما نمیمونم. من دیگه نمیتونم شماها رو تحمل کنم. برای اینکه درونت پر از حسادت نسیمه و به نظرت همه دارن اشتباه میکنن. من دیگه با شما هیچ حرفی ندارم. من تنها شدم. پسرم از این دنیا رفته. همه دشمن منن. هیچکی از خودم نیست. من تنهام.